سلام داملای محترم حاجی میرزا، خواهش میکنم با این سوال من جواب درست در همین جمعه گویید. التماس ضرور است. آیا منکر و نکیر در قبر از مرده پرسش میکنند یا پیش از صلات جنازه را خواندن؟ در آخر در حق من یک دعای خیر کنید. خدا شما را همیشه نگه دارد، توفیق تان خدای مهربان رفیق بگرداند. البته منکر و نکیر انسان در قبر میپرسند. این پیش از صلات جنازه نیست، بلکه بعد نماز جنازه، بعد که ما و شما را در قبر جای میکنند، همون حالت از ما و شما چی میپرسند؟ کیست پروردگار تو و کیست پیغمبری تو و چیست دینی تو؟ وقتی اگر این جوابها را ما و شما گردانیم، خوش به حال مان. که صاحب کتاب میگوید در این حالت صدای میشود که خواب کن مثل خواب عروس تا روز قیامت. چگونه ای که عروس خواب میکند، کسی دلاور نمیشود که نه پدر و نه خسر و نه مادر او را از جایگاه خوابش سحر بیدار کنند. این چونین صدای میشود است که خواب کن تا روز قیامت مثل خواب عروس. این صدا را شخصی میشنود که اگر در دنیا عملهای نیک داشته باشد، اگر در دنیا اصلاح شده باشد، انشاءالله این صدا را در قبر میشنود. خوش به حال ما اگر عمل صالح و الا عمل صالح نداشته باشیم، قسم به خدا وای به حال ما که چه حالت وزنین ما و شما را در اون قبر منتظر است. وقتی میگوید اذا کانت صالحه، وقتی یک آدم صالحه را، یک آدم خوب بالای همون تابوت که بار میکردند، پیش از آن که در قبر داخلش کنند، ملائکه های رحمت وقتی که این بنده خوب، بنده خدا ترس که بود، جایگاهش پیش از قبر الله که نشان میدهند، بهترین باغ ها را نشان میدهند که الحال بعد داخل این قبر تو انمین وارد انمین باغ میشوی. وقتی این باغ که میدیده است، بعد از بالای تابوت به سوی همین شخصانی که تابوت میبردارن و به سوی قبر میروند چی میگفته است؟ افسوس که ما و شما گفتی حبیب خدا اگر صدای اونها را شنویم هر آینه بیهوش میشویم، صداشان نمیشنویم. میگفته است قدمونی قدمونی، تابوت بردارها را، این مرده بالای تابوت، حبیب خدا این حدیثی صحیح است، میگفته است قدمونی قدمونی، درو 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 مرا بالای قبر برین، درو درو مرا داخل قبر برین، زیرا که من باشیشگاه خدا، زیرا که من قدمگاه خدا، من مقام خود معلقه دیدم. لیکن وقتی آدمی اگر باشد، اگر غیر گویم آدمی نادرست و بدرفتار باشد، این چی میگفته است؟ یا ویلها این تذهبون بها، داد میگفته است از بالای تابوت که ای وای به حال من، مرا کجا میبرید؟ ای وای به حال من، مرا کجا میبرید؟ این صدا را آدمی میگفته است که در دنیا از امر پروردگارش دور بوده است. از این خاطر برادر عزیز، سوال منکر و نکیر این وقتی که در داخل قبر ما و شما میدرویم، انا همون زمان از ما و شما سوال میشده است. مرده را برند سوی گور، جان مسکین نظر کند از دور. از بالای قبر جانی که 60 سال 70 سال در وجود ما بود، از بالای قبر همون جسد ما و شما را نگاه میکرده است. حضرت مولوی میگوید چی میگفته است؟ اگر جسد ناپاک باشد، اگر جسد از خدا نمی ترسیدگی باشد، با این جسد این جان چی میگفته است؟ مرده را برند سوی گور، جان مسکین نظر کند از دور. می نگوید به نفس ای بدکش، هم به من ساختی و هم بر خویش. تو کار کردی در دنیا که تو نه صحبت داملا گوش کردی و نه صحبت عالم گوش کردی و نه به قرآن تکیه کردی و نه به حدیث پیغمبر رو تکیه کردی. چنان عمرت با یک تاریکی و سیاهی گذرانیدی که الحال تهدید پروردگار است. میبینی که حال تو و حال من چی میشود؟ تهدید از طرف پروردگار است.
الحال تو هم مانده میشوی، تو هم در عذاب هستی، منم از پشت تو در عذاب هستم. این که میخستی و میخفتی، زن و فرزند و مال میگفتی، بی وفا بوده است مال و جفت، نزد مولای خود چی خواهی گفت؟ تو جسدی بودی که همیشه برای بهبودی اولاد و اجداد و خانت مهنت داشتی، لیکن برای آبادی قبر قیامتت هیچ کوششی نداشتی. الحال میبینی که با تو چی معامله میشود. و از پروردگارم خواهش و دعا کردیم که روز قیامت ما را از گروه آن شخصان گردان که نامه اعمالشان به دست راستشان داده شود. ما این از پروردگار خواهش کردیم، مسئلت کردیم و همیشه با دعا هستیم که خداوند ما را از گروه آن بندگان گرداند که نامه اعمالشان به دست راستشان داده شود. زیرا ما فهمیدیم که بعد از گرفتن نامه اعمال به دست راست، ما را ملائکه ها بالای دست ها سوار میکنند و در داخل جنت گشاده میکنند. ما فهمیدیم که بعد گرفتن نامه اعمال و ینقلب الی اهله مسرورا شنیدیم. اینها را پیش حورهای جنتی برید، اینها را پیش کوشک‌ها و خیمه هایی که از همان ناز و ضیافت عبارتند، اینها را داخل کوشک‌ها و خیمه ها کنید. اینها را زمانی ما برخوردار می شویم که اگر الله ترحم کند و نامه اعمال را به دست راست دهد. و این چنین ما و شما درکدار شدیم که وقتی انسان نامه اعمال را با دست چپ میگیرد و ما به سوی پروردگار از گرفتن نامه اعمال با دست چپ پناه بردیم و دعا کردیم که خدایا این بندگانت را از دادن نامه اعمال با دست چپ نگه بدار. دعا کردیم زیرا که بعد گرفتن نامه اعمال به دست چپ شما شنیدین که این انسانی که در دنیا از مرگ میگریخت، این انسانی که در دنیا حیات دوست میداشت، این انسانی که در دنیا گویم همه لذتهای دنیا برای او لذت داشت، یا لیتها کانت القاضیه میگفت ای پروردگار کاش که همون مرگی که من در دنیا از اون نفرت داشتم و یا بد میدیدم، کاش که پروردگار همون ملک الموت حاضر کن، جان مرا دوباره قبض کن. زیرا وی میدانست که بعد گرفتن نامه اعمال چه دشواری ها و چه عذاب ها در روبرو می شود. و من برای شما خبر دادم که آن دشواری ها و آن مشقت هایی که بعد گرفتن نامه اعمال با دست چپ است برای شما خبر می دهم. الحال این آیتی که تلاوت کردم، چند آیتی که تلاوت کردم از سوره مبارکه حاقه بود که دوام همون قصه دادن نامه اعمال با دست چپ بود. این چگونه بود؟ خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه. الله میگوید چه خطاب، چه دهشت، چه یک فرمان وزنین بعد گرفتن نامه اعمال با دست چپ از طرف پروردگار صادر می شده است. می گفته است خذوه، در عرب ها خذ این امر است، لیکن خذوه هو ضمیر به سوی آدم گناهگار است، بگیرید این گناهگار را امر می شود. خذوه، گیرید این گناهگار را. کی میگیرد؟ چگونه میگیرد؟ کی میگیرد و چگونه میگیرد؟ آدمی که نامه اعمال با دست راست بود، گرفتنش این گونه بود که بالای دست ملائکه ها سوار بود و شتابان و خندان به سوی جنت میرفت. لیکن این انسان الله خذوه میگوید گیرید وی را. کی میگیرد؟
الله این باز روشن میکنه در سوره تحریم: علیها ملائکة غلاظ شداد لا یعصون الله ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون. الله میگوید من در دوزخ چنان ملائکه های دارم که صفتشان این است: غلاظ شداد. غلاظ از کلمه غلیظ، بسیار درشت روح هستند، بسیار سخت روی هستند. شداد بسیار عذاب دهنده هستند و بسیار بیرحم هستند. این گونه ملائکه ها را ما در دوزخ داریم. غلاظ شداد لا یعصون الله ما امرهم. پروردگار میگوید با این قدر درشت رویی، با این قدر قوه بزرگی که دوزخی ها ملائکه ها دارند، با این از پروردگارشون سرکشی نمی کنند. و یفعلون ما یؤمرون. آن چیزی که الله حکم میکند این ملائکه های دوزخ و انجام میدهد. چی میگوید؟ این ملائکه های درشت رو و سخت روی الله میگفت از خذوه، گیریدش، برداریدش. چگونه میبردارند؟ میگردیم به سوره الرحمن میدراییم. الله برداشتن ملائکه ها را برای گناهکارها میگوید: فیؤخذ بالنواصی والاقدام. الله گفت این ملائکه ها را وقتی من امر میکنم گناهکار را بردارید، از کجاش میگیرند؟ فیؤخذ بالنواصی، از موی سرت میدارند، والاقدام، از قدمهات میدارند. در دست ملائک فقط موی سری تو و همون کف پای تو در دستش است. چی کارش میکند؟ وقتی وی برداشت: خذوه فغلوه ثم الجحیم سلوه. بردارید و در جحیم پرتاییدش. خذوه فغلوه ثم الجحیم سلوه. اول در زنجیرها پیچانیدش، با زنجیرها پیچانیدش و بعد از آن تا که حرکت کرده نتواند، بعد از آن در جحیم پرتاییدش. کدام جحیم؟ کدام دوزخ؟ همان دوزخی که الله در قرآن میگوید: سأصله سقر و ما ادراک ما سقر لا تبقی ولا تذر لواحة للبشر علیها 19. پروردگار میگوید: ای محمد صلی الله علیه و سلم، به بندگان خدا دوزخ خبر ده که دوزخ چگونه دوزخ است. امروز در زبان ما بسیار عادی رانده می شود، میگیم خیلی دوزخش میبرند، لیکن الله میگوید: و ما ادراک ما سقر. این سوالی هست که از عذاب دوزخ باز خبر میدهد، با اونها خبر ده که دوزخ چیست. الله بیان کرد: لا تبقی ولا تذر. دوزخ جایی هست که از عذابش نه نجات میابی، نه در عذابش هلاک میشوی. نه از عذاب نجات یافتن است، نه در عذاب وفات کردن است، هلاک نیست. چگونه که سوره اعلا پاره 30 از قرآن میگوید: ثم لا یموت فیها ولا یحیا. در دوزخ مردن نیست، در دوزخ از عذاب پروردگار خلاص شدن نیست. لا تبقی ولا تذر. الله بیان میکنه دوزخ جایی هست که گوشت و استخوان تو را نابود میکنه. لا تبقی ولا تذر لواحة للبشر. الله میگوید دوزخ جایی هست که رنگهای شما را تغییر میدهد، رنگهای شما را به رنگ سیاه مبدل میکند. لواحة للبشر علیها 19. پروردگار گفت من در دوزخ 19 تا ملائکه دارم که فقط دوزخی ها را عذاب میکنند. 19 تا 19. 9 میشود 10. 19 تا فرشته دارم که همیشه دوزخی ها را در دوزخ عذاب میدهند. حضرت ثعلبی میگه جای تعجبش نیست که یک فرشته که ملک الموت است جان میلیون های روی دنیا را میگیرد، پس این 19 تا ملائک قدرت دارد که تمام دوزخی ها را عذاب دهد. قدرت دارد گفتند.
حضرت قتاده در تفسیرش میگه صحیح این است که این 19 ملائکه‌ای که پروردگار در قرآن ذکر میکند این سردار ملائکه های دوزخند. اینا با خود یاردمچی ها دارند، دوزخی ها را عذاب میدهند. کجا میبردهاند؟ جهنم میبردهاند. جهنم جایی هست که انسان گوشت و پوستش باقی نمیماند. الله در سوره نساء هم چی میگوید؟ میگوید کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها لیذوقوا العذاب. این معجزه قرآن است. این آیت الله را ببین چگونه زیبا بیان میکند. کلما نضجت به معنای پختن است. الله میگوید وقتی که پوست دوزخی در دوزخ میسوزد، وقتی که پوست دوزخی در دنیا در همون دوزخ میپزد، چی میشود؟ الله میگوید بدلناهم جلودا غیرها، در حال پوستش علیش میکنیم، پوستی نوش میگذاریم، لیذوقوا العذاب، تا که عذاب بچشد. اینا میگوید معجزه قرآنی است. چگونه معجزه است؟ ببینین همه وقت عذاب پوست میفهمد. پوست وقتی در بالای پوست تو یک پشه حرکت کند، وقتی بالای پوست تو یک مورچه روان شود، در حال تو حس میکنی تمام این رگ و پیوند با پوست ها چسبیده. اینا میگن معجزه قرآنی است که امروز علم طب هم کشف کردن که عذاب فقط پوست حس میکند. الله گو وقتی که پوست تو میسوزد، وقتی پوست تو میدرد، وقتی پوست تو میپزد، بدلناهم جلودا غیرها، در حال پوست تو را ما عوض میکنیم. با چی خاطر؟ لیذوقوا العذاب، تا که عذاب بچشی، تا که عذاب تو حس کنی. چگونه ای که در پاره 29 قرآنم سوره قیامت باز هم معجزه قرآن خدا بیان میکند که بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، ما قادر هستیم، قدرت داریم که در روز قیامت تمام جسم تو را جمع کنیم از آنچه بنانا گو پروردگار، حتی سر انگشت تو را جمع کنیم. امروز دیدن که سر انگشت در دنیایی که اگر انتخابات رود همون سر انگشت ها را رنگ میکنن و بعد در بالای کاغذ میگذارن، در کامپیوتر میگذارن. ببین به خاطر چی است؟ به خاطر که نوک انگشت پروردگار برای چی ذکر کرد؟ برای که آن خطهایی که در سر انگشت است در تمام دنیا اگر میلیارد آدم باشد، سرای خطایی که انگشت هستند در انگشت هستند اینا دیگرگونند. هیچ وقت از دو آدم یک خیل نیست. ببین در دنیا رنگ یک خیله هست، چهره یک زیله هست، ریش یک زیله هست، چشمها یک خیله هست، لیکن سر انگشت یک خیله نیست. اینا میگن چی هستن؟ اینم از معجزه قرآن است. پروردگار در قرآن پوست های شما را ذکر کرد که میسوزانیم، زمانی که سوختن و پختن باز در جایش کار میکنیم، دیگر عوض میکنیم، در جایش دیگر میمانیم. از آن جمله بعداً چی میشود؟ وقتی که دوزخی را گرفتن و در دوزخ ملائک تیار است، یک دستش در موی سر و یک دستش در پای تو قپیده است. ثم الجحیم صلوه، الله میگوید باید پرتایید. وقتی که کلمه پرتافتن که آمد معلوم میشود که باید از بلندی در پستی میپرتاید. البته دوزخ هم در حدیث های رسول اکرم بار ابو هریره چی میگوید؟ میگوید كنا مع رسول الله صلی الله علیه و سلم اذ سمع وجبتا، بار با حبیب خدا نشسته بودیم که ناگاه یک صدای ترکیش، یک صدای چیز میکفیدگی باشد به گوش ما رسید که همگی ترسیدیم. فقال تدرون ما هذا، رسول اکرم گفتن ای ابو هریره، ای اصحاب من، آیا ترسیدید؟ گفتم بله ای حبیب خدا، این چی صدا بود؟ از صدا ترسیدیم. گفت ندانستین چی صداست؟ گفتیم الله و رسول اعلم، خدا و پیغمبر داناست، ما ندانستیم این چی صدا باشد. حبیب خدا گفتن هذا حجر رمی بها فی النار منذ 70 خریفا فهو یحوی فی النار الان
حتی انتهى الى قعرها. روایت مسلم است. حبیب خدا گفت این سنگ بود ای بنده های خدا که 70 سال پیش این سنگ از بالای دوزخ پرتافته بودند، الان وی در قعر دوزخ رسید، صدای انا همون سنگ بود. گفت 70 سال با کدام سرعت این سنگ حرکت کرده است. شما تصور کنین عمیق بدن او را، چقر بدن دوزخ از روی همین حدیث رسول اکرم خودتان بها دین که چند کیلومتر این دوزخ چقری داشته است. حبیب خدا میگه یؤتی بجهنم یوم القیامت لها 70,000 زمام مع كل زمام 70,000 ملک یجرونها. حبیب خدا گو روز قیامت انا همین دوزخی که الله میگوید انا همین دوزخ 70 لجام دارد. 70 لجام، همین در هر یک لجامش 70,000 ملائکه کشان کشان ویا به محشرگاه حاضر میکنند. یک ملائکه قوتش دنیا را چپه کردن است. در هر یک لجام 70,000 ملائکه. اگر 70,000 ملائکه ما به 70 ضرب کنیم 490,000 ملائکه فقط دوزخ کشیده میارند. برای کیها؟ برای کسانی کیا هستن اینا؟ کیها واردی اونها میشود؟ الله الحال بیان میکند. کسانی که در دنیا نامه اعمال را با دست چپ گرفتند. کسی در آخرت نامه اعمال با دست چپ گرفت. کیها با دست چپ میگیرند؟ ثم في سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. الله بیانشان کرد اینا کسانی هستند که در دنیا مالدار و ثروتدار بودند، حق خدا را جدا نمی کردند. اینا در دنیا دولت داشتند، مال داشتند، لکن پروای یتیم بچه ها و پروای همسایه های فقیر و مسکین نداشتند. اینا در دنیا کسانی بودند که فقط این مال و ملک برای معیشت، برای سوار کردن دخترهای مردم، برای راحت، برای زینا، برای کزینا و برای گویم جایهایی که دخترهای عریان رقص میکنن، برای اونها جایها ساخته بودند. اینا از طایفه انمونها هست. اینا از کسانی هستند که دوم الله بیان میکند کسانی که در دنیا ایمان به پروردگار نداشتند. اینها مسجد یک جای خرابات می شماریدند. اینها قرآن پروردگار کتاب آسمانی حساب نمی کردند. اینها قبر و روز قیامت افسانه می دانستند. اینا کسانی بودند که در دنیا مبارزه به ضد اسلام می بردند. اینا کسانی بودند که نام مسلمان داشتند لیکن در خلوت علیه اسلام جنگ می کردند. اینا از همون طایفه است. امروز اسلام ما و شما عجیب یک رنگ گرفت. عجیب یک رنگ گرفت. در مسلمان و در مؤمن حیرت میمانی که وی مسلمان است یا مؤمن است دیگر شناختش نمی شود. چگونه که امروز دخترها و خواهرهای ما و شما لباسهای مردانه را پوشیدن که دیگر جدا کردن نمی توانیم این مرد است یا زن، امروز مسلمان ما را فهمیدن نمی شود که این چگونه مسلمان است. این چگونه مسلمان است. حالا که پروردگار به تمام مسلمان ها میگوید یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات شیطان انه لکم عدو مبین. پروردگار چی میگوید؟ ای کسانی که ایمانی با پروردگار دارید، در خلوتی با پروردگار جنگ نکنید.
در ظاهر خودتان مسلمان و مؤمن نشان میدهید، لیکن در قفا شما مثل گرگ درنده هستید. این کسانی که ایمانی به پروردگار دارید در اسلام با پررگی داخل شوید. برخی از مفسران کافر حالی از ادخلو میدانند. معنای چی میدهد؟ معنای این که شما با زبانهاتان به اسلام درآیید، با دلهاتان به اسلام درآیید، با پایها و با دستها و با شکمهاتان به اسلام درآیید. مقصد با زبان تو مسلمانی ولکن دل تو منافق است. در پهلوی برادر مسلمان 5 وقت نماز میخوانی لیکن تو فاسق هستی. این گونه مسلمانی تو لازم نیست میگویی. در اسلام تو با پررگی داخل شو. امروز مسلمان دروغگو، امروز مسلمان کینه، امروز مسلمان صاحب حسد، امروز مسلمان صاحب بخیلی، امروز مسلمان پارخور، امروز مسلمان رباخور، امروز مسلمان پدر و مادر احترام نمی کند. امروز مسلمان زبانی دشتم دارد. امروز مسلمان نام مسلمانی دارد لیکن پایش اصلا مسجد دیدگی نیست. امروز مسلمان های ما اگرچه مسجد هم که آید، اگر حلقه نشینند غیبت فقط مردم مسلمان هم میکنند. مسلمان سنگ میزنند، علیه مسلمان و مسجد مبارزه میبرند. آیا همین انسان تعجب ده نمیارد همین اسلام؟ تو چگونه مسلمانی؟ این گونه مسلمانی نیست. پروردگار صفتهای مسلمان را بسیار یاد کرده است. 5 وقت نماز دارد لیکن در ماشین دخترهای مردم سوار زنا دارد. حبیب خدا لا یزنی زان حین یزنی و هو مؤمن، میگه رو تا سیاه میکنی تو. حبیب خدا میگوید تو دروغ میگویی، تو زنا میکنی با زمانی که خودت مؤمن میشماری. و یسرق السارق حین یسرق و هو مؤمن، پیغمبر خدا گفت نخواه مؤمن دزد باشد، وای دزدی میکند حالا که وای خودش را باز مؤمن میشمارد. و یشرب الخمر حین یشرب و هو مؤمن، عرق می برداری میخوری باز میگوی من مسلمانم. تعجب آور است. حضرت بایزید خدا رحمت و مغفرت کند یک قصه ذکر می شود در کتاب که خدا رحمت کند حضرت مولانا جلال الدین رومی را که در نظم در آورده است. عجیب است، عجیب. بود گبر در زمان بایزید، بود گبر در زمان بایزید، گفت او را یک مسلمانی سعید که چی باشد گر تو اسلام آوری تا بیابی 100 نجات و سروری. یک گبر بود میگوید در زمانهای حضرت بایزید بستامی، اولیای خدا، دوست خدا، مجاهد در راه پروردگار. یک گبر شاید شما در مصرعهای شعری فهمین که میگن در جوانی توبه کردن نشأه پیغمبری است، گر به پیری میرسد گبر مسلمان میشود. گبر در لغت معنای آتش پرست میدهد، کسی که پیروی دین آیین زردوشت است و یک گبر میگویند. در تاریخ نفحات الانس میگوید که همین گبرها همراه مغان 5000 سال سلطنت داشتند، 5000 سال آتش پرستی کردند. 5000 سال آتش پرستیدند، آتش را در دادن، گفتن همین خداست، از همون مدد طلب کردند. از این در گمراهی دیگر هست. آتشی که خودش افروخته میکند و خودش خاموشش میکند. گبر آتش پرست میگویند. 5000 سال همین گبرها و مغان
سلطنت داشتند. موقع ها گفته، موقع ها این روحانی زردشتیان است. گویم آدمی که یک روحانی است، یعنی یک عالمی دین زردشت، مغان ها میگویند. مغان ها با در درجه پسترن از مبدان یا مبیدان میگویند. مبید و مبدش همون گویم که اکن دانشمندهای عالی دین زردشت، بعد مبد میگویند. گبر خلاص چی است؟ آتش پرست. یک آتش پرست بود. میگوید بود گبر در زمان بایزید، یک آتش پرست بود در زمانهای حضرت بایزید بستامی. گفت او را یک مسلمانی سعید، یک مسلمانی سعید آمد، یک مسلمانی نیمکاله دیگر آمد گفت ای آتش پرست، گفت آخر از زمین آتش چی فایده است؟ اگر تو صدها سال اگر آتش افروخته کنی، با یک دم کندران افتی بسوزی. اگر زمانی که یکی نافهمیده در داخلش زنی، هم زمان تر هم میسوزاند، نابود میکند. آخر عقل تا کار فرمان. دین حق دین خداست، دین اسلام است، دین نجات است. اگرچه امروز بعضی به انصاف ها بیچاره ها با آرد و با روغن و با پول عوضش دارن، لیکن آخر شرمنده میشوند. آخر این دین دین نجات است و برای این دین کوشش ندارم گفت. گرچه در ایمان و دین ناممکنم، لیک در ایمان او بس مؤمنم. اگر چندگو من ایمانی بر خدا هم ندارم، ایمانی به قرآن هم ندارم، لیکن در ایمانداری بایزید گو من ایمان آوردگی هستم، ایمانی او در ایمان دارم گفت. لیکن در دوام چی گفت؟ گبر ما را میگوید کن، به ما میگوید باز ایمان گر خود ایمانی شماست، باز ایمان گر خود ایمانی شماست، نه بدان میل استم و نه اشتهاست. اگر امین ایمانی که تو داری، گفت ای مسلمانی نیمکاله، اگر همین ایمانداری و اسلامداری که تو داری، در ایمانداری و اسلامی تو نه میل دارم نه اشتها دارم، نه بدان میل استم و نه اشتهاست.